آخه من پدر دخترم. اونا باید موضوع رو بهمون بگن. اشفاق مگه چه فرقی میکنه؟ تو و نیکان دوستای نزدیکی هستین. تازه فامیلم هستین. اینجور حرفا واسه غریبه هاست. لطفاً تو باهاشون صحبت کن. چیزی که مهمه آینده فریده است. تازه ما فقط یه دختر داریم. داری به چی فکر میکنی؟ باشه، من سعی میکنم با نیکان حرف بزنم. اگه این خواستگاری سر بگیره خیلی خوب میشه. عشق نمانا درد न जाने عشق نمانا درد न जाने. یعنی به جانان بگم که رحیم همون اظهاره؟ نکنه بعد از فهمیدنش رحیم تو دلش جا باز کنه. چی کار باید بکنم؟ اسکندر تویی؟ خیلی وقت اینجا وایستادی؟ نه، همین الان اومدم. چی شده؟ ناراحتی؟ انگار خیلی نگرانی اسکندر. تا حالا تو رو اینجوری ندیده بودم. دارم با تو حرف میزنم ها. نه، هیچی نیست. تو نگران نباش. یه چیزی رو داری قایم میکنی. همه چی خوبه اسکندر؟ جانان، میخوام یه لطفی بهم بکنی. چه لطفی؟ اول باید بهم قول بدی هر چی که گفتم و گوش میکنی. اسکندر، وقتی نمیدونم چی ازم میخوای چطوری میتونم همینجوری بهت قول بدم؟ جانان، من خواهش میکنم دیگه با اظهار حرف نزن. نمیخوام تلفنی هم باهاش حرف بزنی. پس تو هنوزم داری به آقا اظهار فکر میکنی؟ آره؟ همه اینا به خاطر اونه؟ جانان، من چیزیو میدونم که تو نمیدونی. خب پس بهم بگو تو چی میدونی که من نمیدونم ها؟ یعنی نمیخوای به خاطر من این کارو بکنی؟ تو اون آدمو ندیدی، هرگز ندیدیش، نمیشناسیش، فقط تلفنی باهاش حرف زدی. جانان، به خاطر من فراموشش نمی کنی؟ اون 4-5 تا لطف در حق تو کرده. خب منم که تو هر قدمی که برداشتی ازت حمایت کردم. پس تو فکر میکنی که من به خاطر لطفاش بهش احترام میذارم اسکندر؟ تو رو خدا این فکرایی بی خدا از سرت بیرون کن. ما برای این حرفا وقتی نداریم. جانان، اگه بفهمی اون آدمی که داره به عنوان اظهار باهات صحبت میکنه اظهار نیست و بهت دروغ میگه و یه نفر دیگه است، بازم به حرفم گوش نمیکنی؟ چی داری میگی اسکندر؟ چرا آخه اینقدر حسودی میکنی؟ تو داری درباره کسی حرف میزنی که این روزا حتی جواب تلفنم هم نمیده. اینم حقه جدیدشه. قبلا چه حقه‌ای به هم زده که این حقه جدیدش باشه؟ چون من واقعیتشو دیدم. جانان، یه نفر خودشو جای اظهار جا زده. چطوری باید اینو بهت بگم آخه؟ اسکندر، اینجوری نیست. فکر کنم تو حالت یکم خوب نیست. برو استراحت کن. اون رحیمه. با رحیم بودن نتونست موفق بشه، حالا داره با اظهار بودن میاد جلو و سعیشو میکنه. اسکندر، میدونم که تقصیر تو نیست. تو خیلی به من اهمیت میدی، واسه همین اینجوری فکر میکنی. رحیمم تا حالا خیلی ما رو نگران کرده. هیچ عیبی نداره که نگران باشی.
اما به خاطر خدا این احتیاطو تبدیل به سوء تفاهم و سوء ظن نکن. حرفمو باور نمی‌کنی نه؟ باشه، اینو فردا جلوی چشات ثابت میکنم. فردا با هم میریم دانشگاه و من حقیقت رحیمو جلوی چشات بهت نشون میدم. وقتی خودت ببینی دیگه باور میکنی.